چون من اگر دیدی برای ماندنت جان داد، از او بستان تو جانش را، ولی با او بمان لطفا. ریمیکس بای سولو انجو. هنو بد اخلاقی چیه؟ نسخ من شدی باز، تو هم مثل من رفتارت مثل الکلیاس. هنو سگی دلت تنگ شده لش تو بغل من کنی ناز. هنو باورته اون حرفا که پشت من بود، من موندم و عربده های پشت فرمون. ولش کن بی خودی تلخش نکنم، بریم سر بحثای خوش خندون. اون مجسمه که دادی که یه فرشته خل بود، اونو جا گذاشتم همونجا پیش گلدون. اون سیگار بهمنامم همشونو وردار، یا بکش یا بده بره کفشامم بذار. اون حول سفیده که مال همون بود، یا تو لباس شرکاس یا افتاده همون رو. اون شیخ الشیوخه که تو اودا خفن بود، کنار تیویه که شدش زیر دستم خورد. من این عمر تو قرنطینه‌ام، غربت رو تو وطن دیدم، جای خنده رو صورتم نی، من که جسمم گاهی داشت رو هم میدم. من تکه‌گاه بودم و هر کی خراب شد رو منم ریخت. هوای خونم ابریه داشت اینقدر برم جای سوزنم نیست. نمیدونم چطور سر پام به هدف با وزن وایسادم روا، با این که نه پرواز بلدم نه شناخون، یا یه فیلم نه کمدی نه درام. من هر کاری بود ساختم، ولی حالا که خراب شده کل آبادی. ما وسط این مجرم شدیم به زور نیست خاک بخوره حکم آزادی. حل شدم رو بلای داستان، عادت کردم به این سایه های راه جای پای آشناست و طرف پهلو باقی اعترافم باشه واسه دادگاه. نه خیاط بودم که این همه بریدم، نه تو ماراتون بودم که این همه دویدم، اگه نقاش بودم که این همه کشیدم. بگو چرا قرمز شده پیرن سفید.